سلام دوستان، حالتون چطوره؟ داستان دفعه قبل رو یادتونه؟ بله، ماه دریا رو دعوت کرد. ماه به دریا چی گفت؟ ماه پیشنهاد داد که چند تا دوست رو دعوت کنه که با موجهای دریا بازی کنن. آیا دریا دوستایی رو برای آواز خوندن و رقصیدن دعوت کرد؟ خب، حالا بریم به داستان؟ دریا حرف ماه رو به خاطر داشت و قصد داشت که دوستاش رو دعوت کنه. دریا گفت دوستانی که دوست دارن به دریای وسیع بیان و با هم آواز بخونیم و برقصیم بیان اینجا. و بعد از مدتی موجی ماهی ها رو با خودش آورد. بعد یکی یکی اومدند و یکی دیگه. اینجا خیلی جالب و زیباست. نور درخشان در حال عبوره. جریان‌های آب در حال عبور کردن. من هم حرکت میدن. بعد از شنیدن این کلمات دریا بیشتر مشتاق شد و با ماهیا شروع به رقصیدن کرد. بعد از داستان دلم میخواد به دریا برم. او ما میتونیم با نقاشی به سفر بریم دوستان من. حالا بیاین دوستان رو در دریا بکشیم. وسایل رو آماده کنید. امروز چند تا کاغذ، مداد شمعی و کاغذ رنگی لازم داریم. بیایید اول یک ماهی بکشیم. من این بیزی رو قرمز درست کردم. بعد دومش رو به شکل مثلث میکشم. خب، حالا اول رنگ‌آمیزی میکنم و صورت رو میکشم و پولک‌ها و باله. حالا دوستان همه منتظر باشید. من همه این رو فقط با قرمز نمی کشم. من می خواهم به رنگ رنگین کمان درش بیارم. اول با قرمز رنگ می کنم. بعد نارنجی. بعد با زرد. بعد با سبز کمرنگ بعد کم کم ماهی به رنگ رنگین کمون در میاد. بعد سبز کمرنگ بعد آبی آبی آسمانی. بعد آبی تیره. و در آخر بنفش. و دومش رو هم با هر رنگی که دوست دارید رنگ کنید. من با آبی رنگ می کنم، بنفش و هم سبز. تا دوم کاملا رنگش کنید و بعد کل قسمت ماهی رو با مشکی رنگ کنید. بعد از کامل رنگ کردن دوباره با مشکی میپرسین که چرا اون رنگ های قشنگ رو دارم با مشکی میپوشونم؟
بله، اینجوری تیره رنگش میکنم. و بعد اگر کمی صبر کنید و منتظر باشید، هرچی بیشتر بهتر، به طوری که تمام رنگ کاملا پوشیده بشه. خب من حالا دمش رو هم مشکی میکنم. خب تقریبا پوشیده شده. بله تموم شد. حالا کاملا با مشکی پوشیده شده. حالا روی این حالت صورت و پولک و بالا رو میکشم. با مدادمون با انتهای اون اینطوری میکشم. بهتون نشون میدم. اینطوری این قسمت صورت، این بدن، بعد دم. واو! بعد از اینکه تراشیدمش، تادا! رنگ رنگین کمونی که کشیده بودم نمایان شد. و روی ماهی رو به این شکل بتراشید. منحنی هایی مثل موقع کشیدن ابر بکشید. با بیرون اومدن رنگ زیبای رنگین کمون، ماهی داره شکل میگیره. و همینطور دمش هم به این شکل. بعد یک بار دیگه چشمش رو میکشیم. برای چشم ها یک دایره بکشید و یک دایره کوچکتر و داخلش رو اینطوری رنگ کنید. این چشم قشنگ آماده هست. و یک دهان خندان. بله، ماهی در این قسمت پولک نداره دوستان. رنگ های مورد علاقتون رو برای این بردارید. یه دایره کوچک مثل این بکشید. بله دوستای زیبای من، دریا تمام شد. خب من گفتم که چند تا کاغذ رنگی لازم داریم. چند تا کاغذ که رنگش به دریا میاد. این کاغذها دریا رو اینجا نشون میدن. چطوری؟ امروز من اینجا نقاشی نمی کنم. من کاغذهای رنگی رو اینجوری پاره می کنم. خب لازم نیست دقیق پاره کنید. فقط اینجوری پاره کنید. خیلی طبیعی. خب به شکل‌های متفاوتی پارش کردم. اینجوری به نظر میاد وقتی برعکسش میکنیم آبی هست. این طرفش آبی آسمونی هست. حالا اینها رو اینطوری میذارم تا دریا رو نشون بدم. خب ما با یک چسب احتیاج داریم. اول اینو میچسبونم. سر چسب رو اینطوری باز میکنم و با این قسمت چسب میزنم. کاغذ رو اینطوری بذارید. و کاغذ ها رو بالا و پایین اینطوری میچسبونیم.
حالا قسمت آبی رو چسب زده بودم میچسبونم. برعکس بذارید و روی اون چسب بزنید. من اینجوری به چسبوندن ادامه میدم. از همه طرف میشه چسبون. میتونید اینطوری راست بچسبونید و یا هر طور دیگه ای که دوست دارید. حالا بیشتر به این شکل در میاد. آبی تیره تر رو اینطوری پاره میکنم. لازم نیست که مربعی پارشون کنید. جالب نیست که اگر همشون همه به هم شبیه باشن. اینطوری میچسبونم اینجا و اونجا. به شکل‌های سلسله‌ای هم میچسبونم. این رو به شکل مثلث در میاریم. خب اینو اینطوری بچسبونیم. چطوری که چسب رو روی این بزنیم؟ اینطوری بچسبونیم. بله، و دوباره پاره و پاره میکنیم و کوچکتر پاره میکنیم. بله، میخوام شبیه این بچسبونم. روش چسب بزنید و بچسبونید. و بقیه هم و دوباره این قسمت ها همه با هم با کاغذهای رنگی پر کنید. بله، چطوره؟ پر از کاغذه نه؟ دریا داره کامل میشه نه؟ یکم دیگه پاره میکنم. اینطوری چسب رو میمالم و اینجا میچسبونم. و در آخر اینجا میذارمش. بله، ماهی به نظر میاد که داره تو دریا شنا میکنه. اگر فکر میکنی که این قسمتش خیلی ساده به نظر میاد، میتونید با مداد شمعی چند تا موج براش بکشید. حالا بیشتر شبیه به آب هست. بله، فوق‌العاده شد. دریا کامل شده. خب دوستان، امروز چطور بود؟ امروز من کمی کاغذ رنگی رو پاره پاره کردم و با چسب به نقاشیمون چسبوندم. پاره کردن کاغذ ساده نبود نه؟ پاره کردن کاغذ رو دوست نداشتید؟ اما اگر تمرین کنید خیلی بهتر و بهتر میتونید انجامش بدید. با تمرین بهتر میشید. خب تا دفعه بعد، خداحافظ دوستان.